همه‌گیری بیماری‌ها در سطح جهانی، فجایع طبیعی در سراسر کره زمین، میلیون‌ها گونه گیاهی و جانوری که منقرض شدند، گرمایش جهانی ناشی از فعالیت‌های انسانی، درگیری‌های گسترده بر سر نژاد، جنسیت و مذهب. و این فقط یک گوشه کوچیک از مشکلاتیه که تمدن ما در چند سال اخیر درگیرشون بوده. یه حس عجیبی بهمون میگه که وقتشه از این سیاره بریم. اگه قبلا ایده کلونی‌های انسانی توی فضا بیشتر شبیه یه قصه بود، حالا میتونه برای نجات نسل بشر یه ضرورت باشه. کلونی‌هایی که ایلان ماسک قولشون رو داده، فقط تا 30 سال دیگه روی مریخ ساخته میشن. در واقع 30 تابستون تا مریخ فاصله داریم. پس اگه هر ماه فقط $400 پس انداز کنی، وقت داری پول بلیت سفر به سیاره سرخ رو جمع کنی. ولی اگه من مشاور املاک بین کهکشانیت بودم، گزینه بهتر بهت پیشنهاد میدادم. نظرت درباره تایتان چیه؟ کوه‌ها، دریاهای متانی، چتربازی و غیره. یه اقامتگاه تفریحی که کل سال در دسترسه. این ایده با خبر جدیدی که میگه نشونه‌هایی از حیات روی تایتان پیدا شده تقویت میشه. یه ماده شیمیایی به اسم اکریلونیتریل که یک ماده ارگانیک پیچیده است و میتونه قشره‌های سلولی و آزودوزوم‌ها رو تشکیل بده. آزودوزوم‌ها شبیه سلول‌هایی بر پایه لیپیدها هستند که موجودات زمینی از اونها ساخته شدن. اکریلونیتریل‌ها از قبل روی سطح اون ظاهر شدن. خب پس ما چی کم داریم؟ استعمار این قمر میتونه برای ما دو نتیجه داشته باشه: یک زندگی طولانی و خوشبخت روی تایتان یا یک مرگ سریع و دردناک. حالا چرا تایتان؟ مساحت قابل سکونت تایتان خیلی زیاده. اینجا بزرگترین قمر زحل و دومین قمر بزرگ منظومه شمسی. تقریباً نصف اندازه زمینه و از نظر وسعت اندازه اوراسیا و آفریقای روی زمین میشه. حدود 5 میلیارد و 834 میلیون نفر میتونن توی چنین جایی زندگی کنن. برای یک جابجایی فضایی سرزمین بدی نیست. شاید یه جا هم برای تو باشه. فرض کن تصمیم گرفتی محیط زندگی تو عوض کنی، ولی کلی سوال توی ذهنت داری. سفر چقدر طول میکشه؟ چند نفر جا میشن؟ قیمت بلیت چنده؟ نزدیکترین فاصله بین تایتان و زمین حدود 1 میلیارد و 200 میلیون کیلومتره. یعنی انگار 33,000 بار خط استوا رو دور بزنی. پرواز حدوداً 7 سال طول میکشه. بنابراین وقت زیادی رو قراره توی یک فضای بسته بگذرونی. فکر کنم این خودش میتونه یه مشکل بزرگ باشه. شاید قرنطینه کرونا یه جور تمرین بود که کم کم ما رو برای این جابجایی طولانی آماده کرد. همونطور که دیدید حتی 3 ماه نشستن توی آپارتمان خودمون هم غیر قابل تحمله و آدم رو به مرز دیوونگی میرسونه. توی فرایند استعمار با یه خلأ واقعی، عدم قطعیت و کلی کار مواجه میشی. به علاوه تو به عنوان اولین مهمون این خونه جدید باید همه چیز رو از صفر بسازی. اگه مثل خیلی از آدم‌ها دنبال کار میگردی و موفق نمیشی، بدون که روی تایتان دیگه لازم نیست گوشه یه دهانه آتشفشانی دستت رو دراز کنی و کمک بخوای. اینجا کلی شغل هست: تکنیسین نیروگاه، کشاورز گلخونه‌ای، پرسنل تعمیر و نگهداری، پزشک، زمینشناس مناطق یخی و کلی شغل دیگه. و این فقط یک بخش کوچیک از لیست مشاغله. تو فیلم‌های علمی تخیلی فضایی این چیزها رو نشون نمیدن، ولی ضرب العجل‌های همیشگی، کمبود خواب و فرسودگی روحی قرار نیست فقط روی زمین باقی بمونه. اینجا هم زندگی مثل یه روتین کاری تکراریه. همه نمیتونن راحت خودشون رو با شرایط تطبیق بدن. عضلات به خاطر جاذبه کم درد میگیره و احتمالاً از سردردهای میگرنی به خاطر سیانیدی که توی هوای تایتان هست رنج میبری. یکی از دلایلی که باعث شده تصرف کردن این قمر جذاب بشه وجود هیدروکربن هاست، چیزی که اکثر تجهیزات روی زمین باهاش کار میکنه. این کار سفرمون رو راحت تر میکنه. دکتر رابرت دوسار، دانشمند آمریکایی، تخمین زده که یک گروه 400 نفر برای رسیدن به تایتان نیاز به 24,000 تن محموله دارند. این شامل ماژول‌های زندگی و منابع ضروری برای بقاست. همچنین تجهیزات مختلف، مصالح ساختمانی و ذخایر غذایی. این ماجراجویی برای دولت آمریکا سالانه حدود 16 میلیارد و 210 میلیون دلار هزینه داره، فقط در یک سال. هرچند این مبلغ فقط 1/30 بودجه آمریکا محسوب میشه، ولی بازم عدد قابل توجهیه. برای مقایسه آمریکا فقط 11 میلیارد دلار برای مقابله با کرونا هزینه کرد. تایتان تنها جرم کیهانی توی منظومه شمسیه که وجود مایعات روی سطحش اثبات شده. اینجا آب به شکل یخ در اعماق بسیار زیاد وجود داره. پس در واقع تایتان یک دوقلوی زمینه.
البته توی مراحل اولیه و بسیار سرد توسعه و رشد خودش. میانگین دمای سطح تایتان حدود منفی 175 درجه سانتیگراده. برای مقایسه سردترین دمای ثبت شده روی زمین توی قطب جنوب منفی 84 درجه سانتیگراد بوده. میتونی صبر کنی تا تایتان رشد کنه و به سطح زمین برسه، ولی چون احتمالاً تمدن ما تا اون موقع دوام نمیاره، یه گزینه بیشتر نداری. باید خودت رو با شرایط تطبیق بدی. تجهیزات و لباس‌هایی که برای قطب نشین‌های روی زمین طراحی شدن تا منفی 88 درجه رو تحمل می‌کنن. لباس فضانوردها تا منفی 175 درجه. همزمان اتمسفر تایتان 50% متراکم‌تر از زمینه و یه میدان مغناطیسی داره. این میتونه از شما در برابر تشعشعات محافظت کنه. برخلاف مریخ که به خاطر جو خیلی نازک و آسیب پذیرش باید با پوشیدن لباس فضایی از فضاپیما بریم بیرون، برای ساکنین آینده تایتان شما میتونید بدون لباس فضایی هم زندگی کنید. فقط کافیه لباس‌های خیلی گرم طراحی بشه که به همراه ماسک و کپسول اکسیژن باشن. کارشناسا میگن که اکسیژن رو میشه از یخ آبی که زیر سطح تایتان هست استخراج کرد. اگه فکر میکنی همه‌گیری کرونا تو رو به ماسک عادت داده، با این تجهیزات بزرگ و سنگینی مقدار کارت سخت‌تر میشه. قدم زدن روی تایتان واقعا یه کار سخت و طاقت فرساست. حتی استراحت کردن هم انرژی میخواد. زندگی بیشتر شبیه تلاش برای بقاست. رویاهای ما از فضا اصلاً این شکلی نبود، ولی نگران نباش. رویاها میتونن واقعی بشن. روی تایتان جاذبه 1/7 جاذبه زمینه، یعنی واقعا میتونی پرواز کنی. پس یه ست کامل بادکنک، ماسک و یه لباس عایق. البته باید بال هم اضافه کنی. البته بالهای مدل ویکتوریا سیکرت اینجا جواب نمیده، ولی چیزی شبیه تجهیزات چتربازی یا لباس خفاشی خیلی کاربردیه. حالا شما برای یک پیاده روی آخر هفته روی تایتان آماده اید؟ ولی درست مثل زمین هوا میتونه نقشه‌هات رو خراب کنه. تایتان ابر داره، بارون میاد، رودخونه، دریاچه و دریا هم داره، ولی اینها از هیدروکربن مایع مثل متان و اتان تشکیل شدن. جو متراکم تایتان و جاذبه‌ای که تقریباً معادل قمر زمین یعنی کره ماهه باعث میشه که یه قطره بارون که از آسمون تایتان میفته خیلی کندتر از زمین پایین بیاد. روزای بارونی روی تایتان نه تنها غمگین بلکه کشنده هم میتونن باشن. در حالی که بارون زمین با سرعت حدود 32 کیلومتر در ساعت میباره، بارون روی تایتان با سرعت 5 کیلومتر در ساعت میاد پایین. این یعنی 6 برابر کندتر از بارون زمین. یه پیاده روی زیر بارون اونجا شبیه صحنه‌های عاشقانه فیلم هاست که توی حرکت آهسته ضبط شدن، ولی اصلاً پیشنهاد نمیشه که بدون چتر برید بیرون. در حالی که قطر بارون روی زمین حداکثر حدود 6 سانتی متره، قطر بارون روی تایتان میتونه به 9 سانتی متر برسه، تقریباً اندازه یک توپ تنیس. روی تایتان هم توی تعطیلات مثل زمین میتونی بری کنار دریا. بزرگترین دریاهای این قمر منظومه شمسی چند صد متر عمق و کیلومترها پهنا دارن. مثلا مساحت دریای متان کراکن میر با دریای خزر در شمال ایران برابری میکنه. شنا کردن توش ممکن نیست، ولی میتونه یه قرار عاشقانه رو توی یه قایقی از جنس مقاوم برگزار کنی. برای کسایی که عاشق پیاده روی شبانن، تایتان بهترین جاست. به عنوان یکی از قمرهای زحل، تایتان همیشه یه سمتش به زحل نگاه میکنه. مطمئناً کلونی‌ها و اقامتگاه‌ها هم روی همین سمت ساخته میشن. اینجا میزان روشنایی و نوری که از زحل منعکس میشه، احتمالاً در طول روز در سطح پایینی باقی میمونه. پس باید به نور مصنوعی متکی باشی. یک روز روی تایتان به اندازه 16 روز زمینی طول میکشه و یک سال معادل 29 سال زمینیه. هر کدوم از 4 فصل سال تقریباً 7 سال و نیم طول میکشه، یعنی 7 سال و نیم زمان برای لذت بردن از تابستون مورد علاقت. تا اینجا که به نظر قابل تحمل و حتی سرگرم کننده میاد، ولی یه مشکل دیگه سموم هستن. مهمه بدونی که یه ابر سمی با ترکیبی عجیب توی اتمسفر تایتان پیدا شده، ولی زیاد نگرانش نباش. متانی که اونجا زیاده کشنده نیست، ولی توی غلظت‌های بالا بوی اون شبیه آمونیاک میشه. همچنین یه اثر مخدر ملایم هم داره. تنها چیزی که از مواد مخدر هوایی عجیب تره وینیل سیانیده. کارشناسای ناسا حضورش رو توی جو تایتان در سال 2018 تایید کردن. وینیل سیانید ترکیبیه که احتمالاً باید یکی از اجزای غشای سلولی موجوداتی باشه که شاید تو اقیانوس‌های متانی قمر زحل زندگی می‌کنن. سیاره‌شناس‌ها احتمال وجود اشکال حیات عجیب رو رد نکردن که مثلا میتونن سرمایه وحشتناک منفی 196 درجه سانتیگراد رو تحمل کنن، چیزی که بیشتر موجودات روی زمین، حتی اونهایی که توی قطب جنوب زندگی می‌کنن هم نمیتونن.
شاید شما هم از اون دست افرادی هستی که کتاب‌های علمی تخیلی و داستان‌های استعمار فضا رو خوندی و از همین حالا ذوق زده شدی و داری کپسول‌های اکسیژن و 10 جفت جوراب گرم توی چمدونت می‌ذاری. ولی زیاد عجله نکن. در واقع این فرایند خیلی خطرناک و پرهزینه است. بشریت باید جنگ، قحطی، خشونت و همه اینها رو پشت سر بذاره و همه چیز رو از اول روی یک صفحه سفید و خالی کیهانی و از نو شروع کنه. ولی مهمتر از همه یادمون نره که انسان‌ها هر جا که باشن روی یک سیاره کوچیک با یک قمر دیگه در منظومه شمسی همیشه انسان بودنشون رو با خودشون میبرن و اگه مراقب نباشیم فقط ذات مخربشون رو به سرزمین‌ها و دنیاهای جدید میبرن. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس. بدرود.